جلسه قبلی ما بینندگان عزیز پیرامون روایت چی بود؟ روایت کتاب تفسیر حضرت امام حسن عسکری علیه السلام. اون مطلبه که فللعوام ان یقلدوا و اما من الفقهاء من كان صائلا لنفسه حافظا لدینه مخالفا لهواه مطیعا لامر مولاه فللعوام ان یقلدوا. اون روایت را ما توضیح دادیم بینندگان عزیز. حالا یک بیننده یکی از علما از حوزه علمی قم یک نامه طولانی اینجا نوشته و اعتراض کرده که شما خوب جواب خوب این مطلب را بررسی نکردی و این روایت حرفشان اینه که دلالت بر و جواز تقلید دارد. نامه ایشان طولانیه و میگوید که باید همه این نامه را بخوانی و جواب بدی. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله وآله أجمعين لا سيما مولانا بقية الله عجل الله تعالى فرجه الشريف واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. با سلام خدمت برادر بزرگوار آقای الله یاری. فایل 16 شوال را کاملا گوش کردم درباره روایت امام حسن عسکری علیه السلام. ببینید آنچه من معتقدم و فهمیدم را عرض میکنم. حضرت علی اصلاح بفرمایید یا اگر واقعا نکته در آن صحیح بود تایید بفرمایید. اساس فرمایش شما نسبت به این روایت این است که یک، تقلید در این روایت به معنای پیروی از فتوای مرجع تقلید نیست، بلکه همان معنای لغوی آن یعنی تبعیت و پیروی. دوم، فقیه هم منظور عالم به علم فقه نیست، بلکه منظور دینشناس و کسی است که آیات قرآن و روایات را که اساس اسلام تشیع هم همین است را بفهمد. فقه یعنی فهم عمیق نسبت به تمام دین و فقیه یعنی کسی که چنین فهمی داشته باشد. این کلامشان تا اینجا تقریبا درست، من موافقم که تقلید اولا بینندگان محترم حدیث مقبوله، این حدیثه که در تفسیر امام حسن عسکری علیه السلام و کتاب احتجاج آمده از لحاظ سند یک کمی بله اشکال داره، خصوصا طبق مبنای آقای خویی، آقای وحید خراسانی، آقای سیستانی که طبق مبنای اینا که اغلب روایات شیعه اصلا از حجیت ساقطه. طبق مبنای ما نه، این روایات معتبره. حالا بعضی از مسائلی که خیلی مهم هست و اهمیت دارد و شیعیان به آن مبتلا بودند، این مسائل اگر مستقلا در این کتاب مطرح بشود، کتاب تفسیر امام حسن عسکری علیه السلام، شاید به آن سخت استدلال کردن، اما به عنوان شاهد آوردن خیلی خوبه. اما چون این روایت را مرحوم طبرسی در کتاب احتجاج آورده و کتاب احتجاج خود ایشان میگوید در مقدمش که من روایاتی که همگیش مورد قبول شیعیان هست آورده ام، بله لذا این روایت از اون جهت خیلی تقویت می شود. خب اما طبق مبنای معاصرین خب این روایت از حجیت ساقطه. بله. بعد میگوید ببینید ما باید دو موضوع را از هم تفکیک کنیم، عملکرد مراجع را از اصل مرجعیت تفکیک کنیم. مرجع تقلید معصوم نیست و قول و فعل و تقریر او هم حجت نیست به ذاته، بلکه قول او صرفاً که از منبع وحی یعنی ثقلین باشد حجت است. در حقیقت قول فقیه حجت است لوصفه. کدام وصف؟ صفت اخذ الثقلین، یعنی قولی که چنین صفت داشته باشد از ثقلین باشد حجت است. حجت بودنش هم واضح است به خاطر ثقلین ولا غیر. خب این کلام باز کلام درستیه. قول فقیه یا غیر فقیه جانم، هر کسی که قول او از اهل بیت علیهم السلام گرفته باشد، یعنی امام صادق علیه السلام فرموده که فرض کنید فلان کار انجام دادنش واجب هست یا حرام هست یا مستحب هست، همین مطلب را یک کسی دیگر بگوید، یک مطلب یک آمریکایی بگوید، یک آفریقایی بگوید، ولی یک تاریخ شناس بگوید، یک ریشتراش بگوید، یک مجتهد بگوید، یک اصولی بگوید، یک عمری بگوید. این قول حقه، این قول حقه، گویندهش هر کی باشد، چون این قول امام صادق علیه السلام. بله تا مادامی که این محرز هست که این قول امام صادق علیه السلام هست، این مطلب را BBC بگوید حقه، این مطلب را بله آقای شیخ مرتضی انصاری بگوید حقه، هر کی بگوید این مطلب حقه، لزومی ندارد فقیه باشد. اون مطلب حقه، اون گویندهش هر کی باشد، اما به شرط این که موافق کلام اهل بیت علیهم السلام باشد. اما ما از کجا میدانیم موافق کلام اهل بیت علیهم السلام؟ مگر اینکه قبلا بدانیم که او کلام اهل بیت علیهم السلام. وقتی که بدانیم کلام اهل بیت علیهم السلام اینه، لذا اون گوینده این حرف را میزند او زیاد تأثیری نداره، چون ما قبلا این کلام را میدانیم حقه و این گوینده هم که میگوید و تصدیق هم میکنیم که تو راست میگی، اما این مطلب را ما سابق میدانستیم، لذا اون گفتن او ما را به یک مجهولی نمیرساند. اما کلام در اینجا هست و تقلید اصلا همینه. بینندگان عزیز،
که کلام یک شخص به ذاته حجت باشد، مع قطع نظر از این که ما کلام معصوم علیه السلام را بدانیم یا ندانیم. تقلید اصلا اینه، حجیت قول مفتی اینه. بله، شما تقلید مصطلح را اولا باید تعریف بکنید و اون تعریف مد نظر شما باشد و ما اون را ابطال میکنیم. نه این که بله یا مجتهدی یک کلام صحیح میکند، کلام صحیح میگوید چشمان ما از قرآن و سنت میاد ثابت میکند که این حقه. خب اون که بله روی چشمان ما حرف در اینجا هست که یک مطلبی را میگوید نظر من اینه که این نماز باید این چنین باشد. خب ما که نمیدانیم که حرف او مطابق کلام اهل بیت علیهم السلام هست یا نیست، او میگه نظر من اینه، او روایت که نقل نمیکند. در اینجا بینندگان عزیز، آیا فی ذاته این قول ایشان برای ما واجب الاتباع مبرئ الذمه هست؟ قول او حجت هست یا نیست؟ حرف در اینجا هست. اهل بیت علیهم السلام قول هم هیچ کسی را این چنین حجت قرار نداده. اگر موافق کلام اهل بیت علیهم السلام بود حجته، اگر نبود حجت نیست. و این شرطش هم نیست که مرجع تقلید باشد، فقیه باشد. اگر یک کسی بیاید کلام و موافق کلام اهل بیت علیهم السلام اصلا مرجع نیست، مجتهد نیست، یک روزخوانه، کلامش حق، ما تصدیق میکنیم. خب ایشان میگوید که مرجع تقلید معصوم نیست و قول و فعل او تقریر او هم حجت نیست بذاته، بلکه او صرفاً که از منبع وحی یعنی ثقلین باشد، بلکه قول او صرفاً که از منبع وحی یعنی ثقلین باشد حجت است. کاملا درسته. اگر ما بدانیم که قول او از منبع وحی، این حجت بلا شک. در حقیقت قول فقیه حجت است لوصفه. کدام وصف؟ یعنی صفت اخذ الثقلین، یعنی قولی که این چنین صفت داشته باشد، از ثقلین باشد، حجت است. حجت بودنش هم واضح است به خاطر ثقلین ولا غیر. این تقلید نیست جان من. این که شما میگویید که یک کس چیز را بدانیم که او موافق کلام اهل بیت علیهم السلام، او حجت باشد. ما میدانیم که این از اهل بیت علیهم السلام به ما رسیده. خب این بله، و شرطش هم نیست که او مرجع باشد، او طلبه مبتدی هم باشد. اگر کلام او صحیحه موافق اهل بیت علیهم السلام، اون کلام حق باید قبول کرد. نکته دیگر این که اصل بر این بوده است که اهل بیت علیهم السلام به عنوان جانشینان رسول خدا صلی الله علیه و آله محل مراجعه مردم باشند و مردم معارف دینشان را از آنها بگیرند. اما متاسفانه یک اصل یا جریان کثیف و نحس سقیفه به هم خورد و درب خانه اهل بیت علیهم السلام را بر روی مردم بسته بشد تا الان که ما به مصیبت غیبت امام عصر ارواحنا فداه مبتلاییم. اینم کلام درست روی سر ما. لذا در این شرایط اضطراری آنچه را که اهل بیت علیهم السلام برای شیعیان به خصوص در زمان غیبت علی حضرت ولی عصر ارواحنا فداه در نظر گرفته‌اند، همین بحث مرجعیت و تقلید است. یا شما اسمش را بگذارید فقاهت و تقلید، یا اصلا هر اسم دیگری را که میخواهید انتخاب بکنید. ما سر اسم نزاع نداریم. این حقیقم سر اسم نزاع ندارم، اگرچه اسمم مهمه. آدم نباید اسامی از پیش خود بگذاره. یک مطلبی اگر در کلام اهل بیت علیهم السلام یک اسمی برایش آمده، همون اسم را انتخاب بکنه. و بله اگر حالا یک اسم دیگری شما انتخاب کردید، خب حالا اگر اهل بیت علیهم السلام یک اسم دیگری را گذاشته بودن، مثلا کلمه اجتهاد در مثلا به معنای فتوا دادن از روی اجتهاد نزد اهل بیت علیهم السلام خیلی مذمومه، مذمت شده. این آقایان میگن که نه اون اجتهاد دیگریه، ما این اجتهاد دیگری را میگیم. خب شما اگر اینقدر ورع دارید، اینقدر تقوا دارید، خب چرا شما خودتان را مجتهد نامیدید مانند عامه؟ شما بگید که ما مجتهد نیستیم، ما فتوا اجتهاد را بد میگیم، به خاطر که این مطلب را اهل بیت علیهم السلام مذمت نمودن. درسته؟ و شیعیان اجماع داشتن بر بطلان اجتهاد. الان شما میگید که این اجتهاد، اون اجتهاد یک چیز دیگر بوده، اون از روی قیاس اجتهاد میکردن، باطل بوده، لذا ما اجتهاد ما آن نیست. خب شما همون اسم را که اهل بیت علیهم السلام نزد اونها منفور بوده، مذموم بوده، چرا استفاده میکنید؟ لذا نزاع اسمی هم اهمیت دارد، بی اهمیت نیست. اما علی کل حال اون چیزی که لب مطلب اون مهمه. بعد ایشان میفرماید الان مردم که همان عوام هستند، از بحث‌های تخصصی معارف ناب اهل بیت علیهم السلام بیخبرند. در عهده عده‌ای از شیعیان است که در این معارف خوض کنند، یاد بگیرند و به دیگران یاد بدهند. و به مفرد همین حدیث شریف هم بر مردم لازم است، یعنی حدیث فللعوام ان یقلدوه، و بلکه واجب است که از فقیهانی که آن خصوصیت را داشته باشند تقلید کنند، یعنی معارف اهل بیت علیهم السلام را بگیرند. خب این کلام این بزرگوار اینجا، این کلامش یکمی دو پهلویه. مردم ببینید، اولیشان میگه مردم بی بهره هستن. تمام مردم بی بهره نیستن جانم، حوزه علمی هم بی بهرند. همون حوزه علمی قومی که شما تشریف دارید
در همون جا درس عرفان، درس فلسفه گفته می شود. کلام اهل بیت علیهم السلام حتی در درس خارج محجور، احادیث اهل بیت علیهم السلام حتی بین مراجع محجور و متروک. همون مراجعی که شما به اونها خیلی مینازید نسبت به احادیث اهل بیت علیهم السلام خیلی ناآشنا و خیلی غریب هستن نسبت به آن. بله این تنها بین مردم نیست. اما این که میگویید عده مردم برن تخصص یاد بگیرن و بعد مردم از اونها تقلید کنند، بله این مطلب اگر منظورتان اینه که اینها برن یاد بگیرن، این را برای مردم نقل کنند، بیان بکنند تا مردم هم کلام اهل بیت علیهم السلام را یاد بگیرن، کلام کاملا کلام درستیه. اگر منظورتان اینه که اینها برن کلام اهل بیت علیهم السلام را یاد بگیرن، بعد هزار تا چرت و چرند دیگر را در کنارش با اون یاد بگیرن، بعد اینها را با هم قاطی بکنن، بعد اظهار نظر بکنن و مردم اون اظهار نظر اینها را دین خدا قرار بدهن، این را ما قبول نداریم. این همون تقلید و اجتهاد باطله. بله. حال حضرت عالی میفرمایید تا مادامی که قول اینها را ما نفهمیدیم که موافق اهل بیت علیهم السلام است نمیتوانیم اخذ کنیم. سوال: مرجع تقلید اگر فتوا بدهد بر اساس نظر و رأی اهل بیت علیهم السلام و عوام قبول کنند، این چه اشکالی دارد و چرا تقلید نباشد؟ حضرت علی میفرمایید اگر معلوم باشد موافق کلام اهل بیت هست حرفی نیست که باید قبول کنند، اما فی نفسی حجتی ندارد. بعدشان سوال دیگری کرده: مرجع تقلید اگر فتوا بدهد بر اساس نظر و رأی اهل بیت علیهم السلام و عوام قبول کنند، این چه اشکالی دارد؟ بینندگان عزیز، مرجع تقلید وقتی که میگوید که من میگویم این واجب هست، این واجب هست، اون نظر خود را میگوید. او اگر شما 100% یقین داری که او کلام اهل بیت علیهم السلام را نقل میکنند، بینندگان عزیز این لزومی نداره مرجع تقلید باشد، طلبه فسقلی باشد، دانشجوی دانشگاه تهران باشد، استاد دانشگاه تهران باشد، هر کسی که شما میدانید کلام او کلام اهل بیت علیهم السلام، کلام امیرالمؤمنین علیه السلام، لعنت بر اون کسی که او را قبول نکند. متوجه هستید؟ اگر میدانید حرف در اینجاست که اون نظر خود را میگوید، او که نمیگه که این اهل بیت علیهم السلام گفته، او میگه نظر من اینه. آیا نظر این که ما نمیدانیم این موافق کلام اهل بیت علیهم السلام هست یا نیست، این را عقلا از لحاظ عقل بینندگان عزیز که عقل حکم بکند که ما متعبد باشیم که حتما باید پیروی بکنیم، عقل که چنین حکمی ندارد، فطرت چنین حکمی ندارد، درسته؟ که این یک شیء بدیهی باشد که حالا بحث بداهت عقل میرسد. میرسیم به تعبد شرعی، یک چیز را ما نمیدانیم، مثلا نماز صبح 2 رکعت یا 4 رکعت، خب این را عقل حکمی ندارد که شما 2 رکعت نماز بخوان یا 20 رکعت نماز بخوان نماز صبح. این مجبوره که به شرع مراجعه بکنه، این تعبد شرعی، این بستگی دارد به سماع، به شنیدن از اهل بیت علیهم السلام. بینندگان عزیز، حالا در بحث پیروی از مرجع آیا کلام او فی نفسی حجیت دارد؟ بحث ما در امینه که شرعا همچین تعبدی در کار نیست، شرعا کلام اینها هیچ گونه حجیتی ندارد، حجیت مال اهل بیت علیهم السلام. کسی که ادعا میکند که کلام مراجع فی نفسه حجیت دارد، خب بفرمایید نشان بدید اون دلیلش را، ما اینجا نشستیم. خب میگوید حضرت علی میفرمایید که اگر معلوم باشد موافق کلام اهل بیت علیهم السلام حرفی نیست که باید قبول کنند، اما فی نفسی حجیتی ندارد. سوال: یک فرد کشاورز عامی، کارگر، دکتر، مهندس، نجار، نانوا، بقال، آهنگر از کجا میخواهد بفهمد که این قول آقای فقیه موافق کلام اهل بیت علیهم السلام هست یا نه؟ بله، مثل این که بگوییم قول دکتر تا زمانی حجت است که موافق با منابع اصیل لعلم پزشکی باشد و باید این موافقت احراز شود تا بتوانیم تبعیت بکنیم. فرد مریض که اطلاعی از علم پزشکی ندارد از کجا میخواهد تشخیص بدهد؟ اگر اهل تشخیص بود و میتوانست این قول آقای دکتر را یا فقیه را یا با منبع اصلی آن بسنجد و صحت سقم آن را بفهمد که به نیاز از مراجعه بود. بله، حضرت علی میفرمایید از کجا این آقا حجت است؟ خیلی خوب، این جوابش را بدم بینندگان عزیز. میگه این چیزی که شما میگی این ناشدنیه. مردم از کجا بفهمند که این موافق واقع هست، موافق کلام اهل بیت علیهم السلام هست یا نیست؟ خب بینندگان عزیز، این یک اشکال نقضیه، این اشکال حلی نیست. این خود لا حجت را حجت نمیرساند، نمیشود. یک چیزی که ما نمیدانیم حق هست یا نیست، حق هست یا نیست، شما میگید حقه، بله، و شما میگید که ما میگیم چرا حق باشد؟ میگید چون شما اصلا خودت حق را نمیتونی بشناسی، چون شما خودت ناتوانی که حق را بشناسی، پس این حق. این زورکیه دیگر. اگر من حالا فرضم بکنید من ناتوانم حق را بشناسم، بازم این چیز را حق نمیسازد. این مطلب این که ناتوانی من از شناخت حق
قول یک کسی را حق نمی سازد. بینندگان عزیز، درسته یا نه؟ ثانیاً بینندگان عزیز، این ادعا که مردم قول ائمه علیهم السلام را محال بفهمند. مردم قول ائمه علیهم السلام را نمیفهمند. نانوا، دکتر، من نمیدونم نجار، اینا قول ائمه علیهم السلام را نمیفهمند. گویا این که ائمه علیهم السلام در زبان چینی صحبت کردند، زبان ژاپنی صحبت کرده. آقای سیستانی مثلا مترجم زبان ژاپنی، اون میفهمه ما نمیفهمیم. خب من بله میخواستم یک حدیث براتون بخوانم. حالا اینجا این کتاب حق الیقین علامه مجلسی هست بینندگان عزیز. این کتاب در اصول دینه. حالا ایشان روایت زیادی را اینجا آورده. من یک روایت از اینجا براتون بخوانم. از حضرت امام باقر علیه السلام منقول است که شیعه ما نیست مگر کسی که اطاعت خدا کند. بله. و ابن ادریس در سرائر از حضرت امام صادق علیه السلام روایت کرده است که نیست از شیعه ما کسی که به زبان دعوای تشیع کند و مخالفت کند ما را در اعمال ما و آثار ما، ولیکن شیعه ما کسی است که موافقت کند با ما به زبان و دل و متابعت کند آثار ما را و عمل کند به اعمال ما. اینها یعنی شیعیان ما. شما بینندگان این را نمیفهمید. شما این را نمیفهمید مردم، شما این را نمیفهمید. شما ما کلام علما را میفهمیم، کلام مراجع را میفهمیم، کلام ائمه اطهار علیهم السلام را نمیفهمیم. مردم نمیفهم. از کجا بفهمند؟ خب به خاطر فعلا مردم نمیفهمند کلام ائمه علیهم السلام را، چون اصلا علمای بزرگوار از 1000 سال به این طرف چوب بردن، چکش بردن، میخ بردن، تخته بردن، در خانه اهل بیت علیهم السلام را اینقدر میخ زدن، اینقدر چکش زدن، اینقدر تخته زدن که دیگر شیعیان راه ندارن به سوی اهل بیت علیهم السلام. حتی خود علما مأنوس با کلام اهل بیت علیهم السلام نیستن. مردم اگر برادر بزرگوار ایشان این فقط رفته یک سخنرانی را گوش کرده، یک سخنرانی مرا آمده یک نامه نوشته به طول یک تومار، بر من این همه اشکالات را میکرد. من به ایشان گفتم که شما برو تمام حرفای مرا گوش کن، اون وقت اعتراض بکن، چون من این اشکال را خیلی زیاد جواب دادم. ببینید این حرف که مردم کلام اهل بیت علیهم السلام را نمیفهمند، این هم درسته هم باطله. از یک لحاظ درسته چون مردم که علما خودشان اصلا انسی با کلام ائمه علیهم السلام ندارند، چون کلام اهل بیت علیهم السلام نه بین مردم خوانده می شود، نه بین مردم تدریس می شود، نه در حوزه علمیه تدریس می شود و نه در حوزه علمیه شرح داده می شود. حتی در همون درس خارجش بله متنش متن عروه هست و حاشیه‌اش اقوال علما هست و حاشیه‌اش کلام ائمه طاهرین علیهم السلام هست، یک مقدار اون هم خیلی سرسری که اغلب اونا در همون هم لنگن که خوب نمیفهمن. و این بینندگان لذا که بله وقتی که آدم یک چیز را مراجعه نکند، او را یاد نداشته باشد، واضح و آشکاره که کسی او را نمیفهمد. در بین عوام شیعه هم وقتی که علما کتب حدیث را ترجمه نمیکنند، کتب حدیث را شرح نمیدهند، کتب حدیث را درس نمیدهند، احکام را از روی توضیح المسائل میگویند، احکام را از روی وسائل شیعه نمیگویند، از روی من لا يحضره الفقيه نمیگویند، از روی روضة المتقین نمیگویند. خب معلومه که مردم بلد نیستن، نه دانشگاهی بلده، نه نجار بلده، نه نانوا بلده. اما اگر مردم بیان میکرد، اگر علما بیان میکردن، این مطلب خیلی قابل فهم بود و قابل بیان بود. ببینید دوستان عزیز، من این مطلب را از کتاب شریف شهید ثانی برای شما نشان بدم. این کتاب رسائل الشهید الثانی، شیخ زین الدین ابن علی عاملی مشهور به شهید ثانی، جزء اول. در این کتاب در صفحه 33 این کتاب
لا اله الا الله. یه لحظه بینندگان عزیز، من این مطلب رو براتون پیدا کنم. اینجا صفحه 33 نه صفحه 36. مرحوم شهید ثانی از این که علما به احادیث و روایات مراجعه نمی کنند تا فقاهت در دین پیدا بکنند شکایت می کند. می گوید که و توهمهم انه من المراتب التي دون بلوغها خرط القطار. میگم مردم فکر میکنن و از علما شکایت میکنن که رسیدن به این که آدم کلام اهل بیت علیهم السلام را بفهمد این یک مرتبه خیلی عالیه. اونجا مشهور کردن در حوزه علمیه به خاطر اینکه شما مجتهد باشید، به خاطر اینکه کلام اهل بیت علیهم السلام را بفهمید باید در 70 علم صاحب نظر باشید. در 70 علم شما در علم نمیدانم فلان موسیقی حتی علوم را ذکر کردن که سبحان الله در این همه علم شما باید صاحب نظر باشید. میگوید که این چنین مشهور کردن و ان المجتهد لا يتحقق الا اذا كان في منزله العلامه جمال الدين ابن مطهر الحلی. میگه کسی مردم این چنین فکر میکنن که کسی نمیتواند کلام اهل بیت علیهم السلام را بفهمد مگر به منزله کی باشد؟ به منزله علامه حلی یا الشيخ نجم الدين ابن سعيد محقق حلی او شيخ ابي عبد الله الشهيد یا مرحوم شهید اول ومن ضارعهم من المحققين یا مانند اونها باشد. ولم يدروا انه على مراتب لا تتناهي بعده. نمیدانند که فهم کلام ائمه علیهم السلام فقاهت در دین مراتب خیلی زیاد دارد. اونایی که اونا بودن مراتب خیلی عالیه بودند. ولا لم يدروا انه على مراتب لا تتناهي بعده ولا تقف على حد. و هیچ این مراتب حد ندارد. وان اقل مراتبه يمكن تحصيلها لخلق كثير لا يدركون مرتبه تلامذه الشيخ جمال الدين رحمه الله. میگوید که این حرف باطلیه که شما باید در 70 علم صاحب نظر باشید تا کلام ائمه علیهم السلام را بفهمید. این مرتبه فهم کلام ائمه علیهم السلام مرتبه پایینش برای خلق خیلی زیاد متیسره، برای اونهایی که حتی به منزله شاگردان علامه حلی نیستند. حالا چه برسه خود علامه حلی این میسره. بل قد يحصل للعامی الذي لا يحسن الخط. خوب گوش کن برادر بزرگوار من، این نص کلام شهید ثانیه که فهم کلام ائمه علیهم السلام و درک و استنباط احکام شرعیه از کلام ائمه اطهار علیهم السلام این حاصل می شود برای عامی که نوشتن بلد نیست. شما میگید نانوا، خب همین علامه حلی گفته دیگه، شهید اول گفته که حتی مثلا میتواند که این اگر احکام قضا را خوب یاد بگیرد بیاد قاضی بشود. اصلا خواندن نوشتن بلد نیست، احادیث را خوب خوانده یاد گرفته میفهمه. بل قد يحصل للعامی الذي لا يحسن الخط والاعمى، کسی که اصلا نابینا هست این فهم کلام ائمه علیهم السلام براش میسر میشود. خب اگر براش کسی بگوید شما میگه مردم نمیفهمد، بله خب شما علما که وقتی این در را بسته اید مردم را میگه شما حق ندارید برید حدیث بخوانید، حدیث هم بخوانید شما نمیتونید عمل کنید شما چون نمیفهمی شما. مردم هم بیچاره همین باور کرده، میگن ببریم بپرسیم که آقای نظر آقای مکارم چی. اون آقای مکارم میگه نظر من اینه، دیگه رو اصلا توضیح نمیده که دلیلش چیه. اونها مانند آیه قرآن مانند حدیث رسول الله صلی الله علیه و آله مانند حدیث امام صادق علیه السلام عمل میکنه. میگه مکارم گفته، آقای صافی گفته. خب این حجیتش از کجا؟ این حجیتی نداره جان من. اگر شما میگه حجیتی داره دلیلش را بیاورید. این ادعا که مردم کلام اهل بیت علیهم السلام را نمیفهمند این قول حق درسته به خاطر اینکه شما مردم را منع کردید از مراجعه و خود شما توضیح نمیدید. خود شما برای مردم کلام اهل بیت علیهم السلام را بیان نمی کنید، شما کلام سیستانی را بیان میکنید، کلام مکارم را. شما بگو عزیز من، شما این احادیث که علامه مجلسی در اینجا ترجمه کرده در حق الیقین این را مقایسه بکن با توضیح المسائل فارسی آقای سیستانی. ها کدامش فهمیش آسان تره؟
کدامش فهمش آسان تره؟ شما باید خودت قضاوت بکن. همون توضیح مسائل فارسی سیستانی آقای وحید خراسانی آقای خویی، برو کدامش آسان تره؟ خب معلومه توضیح مسائل با اینکه فارسیه، با بخاطر مردم نوشتن اون فهمش مشکل تره، خیلی مشکله. مردم نمیفهمند، احتیاج داره به مسئله گو. اونجا 100 نفر نشسته و حقوق میگیره از مکارم، 100 نفر نشسته و حقوق میگیره از فلانی. اون دفتر استفتاءات، اونا کارش چیه که اینا زنگ میزنن که نماز صبح چند رکعته، او میگه 2 رکعت. آقا گفته 2 رکعت. کارش هم اینه دیگه، درسته؟ خب اگر شما علما همینطوری که توضیح المسائل آقای سیستانی رو برای مردم شرح میدهید، عروة الوثقی را که حتی جن نمیدونه که چی نوشته اونجا، جن بیاید بخواند عروة الوثقی را، جن بیاد بخواند کفایه را، که چی گفته. اون اصلا دارد یا مسائل شیعه. بله اینا ادعا داره که کلام ما برای مردم خیلی قابل فهمه. سبحان الله سبحان الله. شما علماء یک چیز عجیبی هستی. بل قد يحسن للعامي الذي لا يحسن الخط والأعمى كما نبهوا عليه في كتاب القضاء حيث اختلفوا في انعقاد قضائهما مع اتصافهما بشرائط القاضي التي من جملتها الاجتهاد. میفرماید که عامی، اعما، نابینا، عامی که نوشتن خواندن بلد نیست، علما گفتن که اگر این مجتهد شد میتواند قاضی بشود یا نمیتواند قاضی بشود. بعد عملا در این مسئله اختلاف کردن، ادعای گفتن میتواند قضاوت بکنه، ادعای گفتن نمیتواند قضاوت بکنه. خب قضا که از شروطش اجتهاده، یعنی بتواند کلام ائمه علیهم السلام را بفهمد. پس این قابل درک هست و قابل تحصیله، این فهم کلام ائمه اطهار علیهم السلام. و اگر این نبود عزیز من قبلا توضیح دادم، شما که یک سخنرانی را گوش کردید مشکلت همینه دیگر. من قبلا توضیح دادم که منظور از علم در کلام ائمه علیهم السلام حدیثه. این حدیث را ببین، معروف مشهور فریقان روایت کرده از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، کتاب کافی فضل العلم جلد اول صفحه 30. قال رسول الله صلی الله علیه و آله طلب العلم فریضة على كل مسلم الا ان الله يحب بغاة العلم. طلب علم فریضه، فرض است بر هر مسلمانی. طلب علم بر هر مسلمان، همون نانوا برش فرضه، همون آهنگر، همون پیرزن 70 ساله، پیرمرد 90 ساله، طلب علم بر او فرض. این کدام علم بینندگان است؟ کلام ائمه علیهم السلام. این منظور چون رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم عرض کردم در زمانشان دیگر نه نحو بود، نه صرف بود، نه بلاغت بود، نه معانی بود، نه بیان بود، نه منطق بود، نه فلسفه بود، نه عرفان بود، نه طب بود، نه مهندسی، هیچ چیزی نبود. اون چیزی که مردم می آمدن از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم یاد بگیرن چی بود؟ سنت حضرت، کلام حضرت. این طلب این علم فرضه، طلب علم فرضه، طلب بر هر مسلمانی. خب فهم کلام ائمه علیهم السلام فرضه. خب این رو اگر شما علما عرضه بکنید مردم یاد میگیرد. شما که این درب را بستید ماشاءالله، خودتان را در جایگاه ائمه علیهم السلام قرار دادید که شما بیا کلام ما را بگیر. با ائمه علیهم السلام چیکار داری؟ من نایبم. درسته یا نه؟ حدیث دیگر فرمود سمعت ابو عبدالله علیه السلام یقول علیکم بالتفقه فی دین الله ولا تكونوا اعرابا. بر شما باد تفقه در دین خدا و اعرابی نباشید. فإنه من لم يتفقه في دين الله لم ينظر الله إليه يوم القيامة ولم يزكي له عملا. هر کسی تفقه در دین پیدا نکند خداوند متعال به نظر رحمت نمی کند و خداوند متعال هیچ عملی او را قبول نمی کند و نمی بخشد. خب این بینه، یعنی همگی لازم و واجبه، همون پیرمرد 70 ساله، همون دختر 9 ساله، همون نانوا، همون کارگر. این تفقه در دین هم در زمان امام صادق علیه السلام این فقه مصطلح که نبود، که مثلا این اقوال صاحب جواهر و صاحب فصول و اینا چیه. در زمان امام صادق علیه السلام فقه منحصر بود در کلام ائمه طاهرین علیهم السلام. معرفت قرآن با روایت، بله احکام با روایت، سنن با روایت، معارف با روایت، همگیش با روایت، با حدیث امام صادق علیه السلام. اینا چه راهی میفهمیدن؟ شما که معمم هستی، شما که شیخ معمم، عالم بزرگوار، اونجا بر کرسی میشینی تدریس میکنی. درسته؟ عینکم میزنی به اندازه یک صحنه تلویزیون. شما بزرگوار ریشم که میگذاری تا سر ناف، شما که این را باید بفهمی بزرگوار. این که شما اگر تفقه در دین پیدا نکنید جهنم میری. یعنی کلام اهل بیت علیهم السلام یاد گرفتنش واجبه، اما هر کس به حد توانش
به حد توانش خداوند متعال بر هیچ کسی بر از توان او بالاتر واجب نگردانیده. شما اگر مسائل حلال و حرام را از روی کلام اهل بیت علیهم السلام به مردم یاد بدهید، احادیث را بخوانید در وجوب نماز، در رکعات نماز، در شکیات نماز، حداقل اون زمانی که فتوا میدهید فتوایتان حدیثی روایی باشد، مثل علمای سابق روایت را نقل کنید برای مردم. چرا مردم نفهمند کلام اهل بیت علیهم السلام را؟ شیعیان در عصر حضرت امام صادق علیه السلام در عهد خود رسول الله صلی الله علیه و سلم احکام را چی یاد میگرفتن؟ از روی چی یاد میگرفتن؟ شیعیان در زمان امام صادق علیه السلام در نیشابور، در قم، یا مثلا در جاهایی که اصلا عرب نبودن، بله عجم بودن، زبان عربی را بلد نبودن، اون چجوری یاد میگرفتن؟ ها؟ چجوری یاد میگرفتن؟ اون زمان که رساله توضیح المسائل هم نبود، چیکار میکردن؟ خب روایات را برای اونها نقل میکردن علما. برای اونها چطور میسر بود؟ چطور اون زمان شدنی بود، الان ناشدنیه. الان ناشدنیه. ببین کتاب نهایت الدرایه فی شرح الکفایه نوشته مرحوم کمپانی محمد حسین اصفهانی، مجلد سوم. بار نشان دادم این مطالب را انشاءالله در آینده برایتان زیاد نشان میدم که اصلا نقل احکام به روایت بود، تعلیم احکام به نقل حدیث بود. و اما اخبار الدلاله على جواز الافتاء والاستفتاء فهي وان كانت احسن ما في الباب الا ان الافتاء حيث كان في الصدر الاول بنقل الخبر. تعلیم احکام به نقل حدیث بود، تعلیم احکام به نقل حدیث بود. اون زمان هم کارگر موجود بود، اون زمان هم نانوا موجود بود، اون زمان هم کشاورز موجود بود. اونا چطور احکام را یاد میگرفتن به نقل حدیث؟ این حرف که مردم یاد نمیگیرن احکام را به نقل حدیث، این یک عجب مکابره ای، عجب زورگویی، قلدری، گردن کلفتی، بی شرمی، بی حیایی. گوینده شمکی، گوینده مراجع طلاب مراجع. به خاطر اینکه سوپرمارکت تعطیل نشود، اینا آمده این داستان را درست کردن که شما احکام را از روی حدیث نمیتونی یاد بگیری. خب چرا سابق یاد میگرفتن؟ بینندگان عزیز، نام ایشان رو بخوانیم. حضرت علی میفرمایید که از کجا قول مجتهد، قول مفتی از کجا حجت است؟ جواب پاسخ این خیلی واضح از خود روایت این را فرمود: فقیهی که این چنین صفاتی را دارد از او باید تقلید کنید، یعنی پیروی کنید آنچه را در محدوده معارف دین و سخنان اهل بیت علیهم السلام فرمود. بر شما لازم و واجب است که قبول کنید. شما اگر به آن چهار صفت دقت کامل بکنید، یعنی حدیث کدام حدیثه؟ و اما من کان من الفقهاء صائنا للنفس حافظا لدینه مطیعا لامر مولاه مخالفا لهواه. این چهار صفت، اگر به آن چهار صفت دقت کنید به خوبی روشن می شود که چنین فقیه محال است که چیزی از جیب خود به اهل بیت علیهم السلام نسبت بدهد، یا اینقدر بی تقوا باشد که چیز را معلوم نیست مرضی اهل بیت علیهم السلام هست یا نه به آنها نسبت بدهد. بزرگوار، شما اصلا باز قاطی کردید. وقتی که ما اینجا گفتیم فقیه به معنای فقه مصطلح نیست، و وقتی که گفتیم تقلید عرض کردیم، ثابت کردیم که تقلید به معنای قبول قول هست، به معنای قبول حکایت هست، نه به معنای قبول نظر. شما حالا آمدی میگی که کسی که این چنین صفات را داشته باشد، بله حافظا لدین بله صائنا لنفس حافظا لدین مطیعا لامر مولاه مخالفا لهوا، او دروغ به اهل بیت علیهم السلام نسبت نمیده. کاملا درسته. کسی که این چنین چهار صفات را داشته باشد بر نقل خبر دروغ به اهل بیت علیهم السلام نسبت نمیدهد. اما این که نظرهای شخصی او هم درسته، آراء شخصی هم حجته، این کدام نه دلیل شرعی بران قائم است نه دلیل نقلی. ما قول ما در اینجا هست که مرویات او روی چشم ما، مرویات او روی چشم ما روایت میکند. ما هم این حدیث را دلیل قرار دادیم بر صحت قبول راوی صادق القول. راوی که صادق هست، از خدا میترسد، روایت میکند، ما روایتش را قبول میکنیم، این درسته. اما اون راوی دیگر نظریه‌هایی هم دارد، نظریه هایی هم دارد، حدس و گمان هایی هم دارد، دیگه اونام حقه. او این روایت که اون را نمیگوید جان من. راوی اگر راوی اگر فتوا بدهد نظر شخصی میگه در نظر من این حدیث دلالت دارد بر فلان مطلب، این دلیل وجود ندارد که حتما راست میگوید، این دلیلش مطابق واقع هست. روایت را که نقل میکند بعد درست میگوید. بعد که میگه به نظر من این حدیث دلالت دارد که این نماز این چنین باشد، این روزه این چنین باشد، این حج این چنین باشد، دیگر این استنباط او از اون حدیث، از اون روایت، اگر ما فهمیدیم موافق واقع هست بله درسته. اگر دلیلی نبود این حدیث دلالت نداره، چون او از خدا میترسه، پس اطمینان استنباطش هم درسته. چون او مثلا بسیار آدم با تقوا، استنباطش هم درسته. این با اون کلا ملازمه نیست جانم. خب بعدش هم چی میفرمایید؟
بله، هم از فقه من الفقها که من تبعیضیه هست و هم از ادامه روایت که میفرماید این مخصوص بعضی از فقهای شیعه است و نه همه آنها به خوبی استفاده می شود که این فقیه تنها یک راوی صرف نیست که نقل حدیث بکنند و همه فقها هم چنین صفاتی را ندارند که پیروی از آنها بر مردم لازم باشد. ببینید دوستان، از وقتی که ما ثابت کردیم که در زمان ائمه اطهار علیهم السلام اصلا فتوا نبوده، این فقه مصطلح نبوده، بله اظهار رأی نبوده و منظورم در این حدیث بله واضح و آشکاره که منظور از فقیه حامل حدیث هست. بله این دیگر این که شما باز بیایید این را فقیه را ترجمه بکنید به معنای مفتی، در این کلام چیست؟ کلام مفتی، کلام باطل. بله بعدشان چی میگوید؟ امام علیه السلام اینجا حجیت را در حقیقت به این اوصاف فقها موقوف کرده که صائنا لنفسه باشد و حافظا لدینه باشد، مخالفا علی هوا باشد، مطیعا لامر مولا باشد. این چنین فقیه را امام علیه السلام میفرماید عوام یعنی آنهایی که تخصص از دین ندارد باید از آنها پیروی کنند. بله راوی که این صفات را دارند روایت او قبوله، روایت او واجب التصدیقه، اما نظر شخصی او حجت باشد نه، ولو خدا شد از خدا میترسه، ولو خیلی نماز شب میخواند او دیگر نظر شخصی او حجیتی نداره جان من. درسته؟ شاید راست، شاید هم درست باشه، نمیگم که حتما باطله، نه شاید هم درست باشه اما لزوما درست نیست. بله خب این اگر همان مرجعیت و تقلید نباشد پس چیست؟ شما اسم دیگری برایش بگذارید مانع نیست. جان من این مرجعیت و تقلید نیست. مرجع اصلا نقل حدیث نمی کند، مرجع نظر شخصی خودش را میگوید و تقلید هم نظر او با قطع نظر از روایت، یعنی نظر او خودش حجته، نظر او خودش حجت شرعیه، واجب الاتباع. منظور از تقلید اینه و این حدیث با این مطلب اجنبیه. همه فقها این تو بعدشون یک حرفایی گفته دیگر که تکرار همین حرفاست. بله از خود روایت نیز استفاده می شود که بس بساط تقلید در عصر امام صادق علیه السلام بوده. مثلا روایت ابان ابن تغلب، خب برادر بزرگ ایشان یک حرفایی گفته که بله من اون حرفا را سابقا ابطال کردم، دیگر وقت شما عزیزان را نمیگیرم.